سلام دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. فتانه هستم، به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. شمی که میخوام امروز به شما آموزش بدم شم شناور هست. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شم شناور که شم فانتزی هست، یه چنین ظرفی نیاز داریم. اکلیل که من از اکلیل قرمز دارم استفاده میکنم، از هر رنگ دیگه هم میتونید استفاده کنین. یه دونه قالب سیلیکونی خرس پاستیلی، میتونید از قالب قلبم استفاده کنین، فقط کوچیک باشه، رنگ قرمز. اگه اکلیل شما قرمزه، رنگ قرمز میتونین استفاده کنین، رنگ مایع قرمز. اگه صورتی باشه، رنگ صورتی. پارافین ژله‌ای، وکس نارگیل یا سویا وکس یا پارافین 3%. ابتدا پارافین ژله‌ای رو حرارت مستقیم میذارم که ذوب بشه. برای شروع کار اول مقداری آب سرد رو بریزین توی لیوان کاغذی کوچیک. مقدار ریختن آب داخل ظرف بستگی به اندازه ظرفتون داره. ظرف من امروز کوچیکه، پس آب سرد کمتری هم من میریزم داخل لیوان کاغذی. حالا اکلیل رو میریزم داخل این آب سرد. حالا اینو میریزم داخل این ظرف شیشه‌ای. مقدارش رو ببینین، حدود 2 سانت من آب ریختم با اکلیل. تو این فاصله منتظر میمونم تا پارافین ژله‌ایم ذوب بشه. پارافین ژله‌ای رو ریختم داخل لیوان کاغذی دیگه ای. مقداری از این اکلیل رو داخل این پارافین ژله‌ای میریزم و خوب هم میزنم. پارافین گرم روی آب میمونه و آهسته اینو روی این ظرف خالی میکنم طوری که بیاد بالا. اینم حدود 2 سانت. یه فضای دیگه خالی میمونه که باید اون وکس نارگیل رو آب کنم. مقداری از وکس نارگیل که ذوب شده بود و ریختم داخل لیوان کاغذی، یه مقدار رنگ قرمز بهش اضافه میکنم برای اینکه این مدل پاستیل خرسی رو درست کنم. خوب هم میزنم. میزنم داخل قالب. منتظر میمونم تا خشک بشه. مقدار پارافین همون وکس نارگیل رو که ذوبش کرده بودم یه مقدار رنگ بهش اضافه کردم، ریختم توی قالب سیلیکونی. یه مقدار دیگه بهش رنگ اضافه میکنم برای ریختن مابقی ظرف این شیشه ایم. خب الان این پارافین ژله‌ایمون خوش شده. شما داخل این پارافین ژله‌ای که اکلیل میریزین میتونید یه مقدار رنگ قرمز هم اگه دوست داشته باشین بریزید. حالا این پارافین معمولی رو که من داخلش رنگ قرمز ریختم میریزم روی همون پارافین ژله‌ای تا اون بالای ظرفم بیاد، تا این قسمت. نگاه کنین، اول که آب بود و اکلیل، بعد پارافین ژله‌ای بود، یه مقدار رنگ قرمز و اکلیل قرمز. حالا مابقی اونم وکس نارگیل و رنگ قرمز. منتظر میمونم تا خشک بشه. اینجا هم که این قالب سیلیکونی پاستیلی خرسی رو که من توش پارافین ریختم در میارم، از داخلش در میارم تا اون که خشک بشه و بعد اون روش تزیین کنم. فتیله به این ظرفم نذاشتم
منتظر میمونم خشک بشه، بعد فتیله گذاری انجام میدم. فتیله رو که آماده کردم اینجا گذاشتم. حالا این مقدار کوتاش میکنم. حالا این سوزن رو یه مقدار بهش حرارت میدم. قسمت وسطش رو یه حفره ایجاد میکنم. فتیله البته یه مقدار بلنده، کوتاه‌ترش میکنم اینو. بعد میذارم قسمت وسط این شکل ایجاد کردم. اگه دوست داشته باشین بچه ها از این خرسم که درست کردیم میتونین کنار این یه چند تایی بذارین. الان یه دونه گذاشتم. سر این ظرفتونم میذارین. حالا پایینش که من آب ریخته بودم شمع شناوره که وقتی تکونش میدین این اکریلای زیرش همه شناور میشه داخل آب. دوستان عزیز، آموزش امروز شمع شناور به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت بذارید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.